خب یکی از عزیزان دل یه پیغامی برای ما گذاشتن و بنده رو متاسف کردن که این اتفاق بد برای این مجموعه خوب افتاده. عنوان کردن شرکت پیمانکاری هستیم در خصوص یکی از قراردادهام که منجر به فسخ شده میخواستم اقدام قضایی جهت ابطال فسخ داشته باشیم. ببینید عزیزان، حالا اصولا من توی هم دستگاه اجرایی هم توی مجموعه شورای عالی فنی سازمان برنامه بودجه هم که هستم، تو جاهایی که مشاوره میدم به دستگاه اجرایی اصولا همه رو از فسخ کردن پیمان بر حذر میدارم، به دلیل اینکه همه عوامل اجرایی به ویژه خود دستگاه اجرایی و پیمانکار و مجموعه همه دچار آسیب میشن. یکی از اتفاقاتی که میفته فسخ وقتی که اتفاق میفته و پیمانکار اگر روند قضایی خودش رو به خوبی بتونه دنبال بکنه میتونه پروژه رو آچمز کنه و اون پروژه رو گرفتار خودش بکنه و از ادامه روند اجرایی معمول خودش دور بکنه و اگر بخواهد این اتفاق بیفتد با پیمانکار بعدی باید با قیمت‌های گزاف دیگری به پیمانکار بعدی بدهد، هزینه‌های فصل مشترکی که براشون اتفاق بیفته، همون روند و در اصل مراتبی که در فسخ پیمان حادث می‌شود خودش مقوله بسیار زمانبری خواهد بود. به خاطر اون از اهداف دستگاه اجرایی که رسیدن به پروژه خواهد بود اصولاً گرفتار می‌کنه دستگاه اجرایی رو و همیشه بنده توصیه میکنم که فسخ نکنیم، مدارا بکنیم و سعی بکنیم که پیمان رو به سمت جلو هدایت بکنیم. حالا بعضی وقتا هم خب اجبار هست دیگه، اصلا پیمانکار به هیچ صراطی مستقیم نمیشه و نمیتواند اون زمان دیگه فسخ پیمان رو بهتره در چهارچوب اسناد مدارک پیمان و بر اساس استنادات مربوطه بشینیم صحبت کنیم. من به نظرم میتونه این مقوله یک لایو و یا یک پست کاملا بسیار وسیع رو تو این زمینه داشته باشیم، بتونیم این مقوله رو به طور کامل پوشش بدیم. ولی در خصوص پیمانکاران عرض بکنم، پیمانکارانی که دچار اخطار فسخ میشن مطابق شرایط مندرج در ماده 46 و اخطار فسخشون مطابق ماده 47 شرط پیمان بهشون ابلاغ میشود، ما بعضی وقتا روندی رو دنبال میکنیم به عنوان دستور موقت که باید بر اساس یک استدلال‌های سعی و تلاش می‌کنیم که بتوانیم دادگاه صالحه رو به سمتی ببریم که دستوری موقت صادر بکند تا جلوگیری از ضبط ضمانتنامه‌ها بشود. ضمانتنامه منظور اون انجام تعهدات و حسن انجام کار مربوط به عملیات اجرایی و بعد از این مقوله به دادرسی مقوله بپردازد، البته در مقابل یک ضمانتی که از پیمانکار در این خصوص توسط دادگاه اخذ می‌شود و به حساب خزانه واریز می‌گردد. اگر این مرحله سپری شده، فسخ ابلاغ شده، در از ضمانتنامه هنوز ضبط نشده است، باز هم میتوان برای این مقوله باز هم همون دستور موقت رو دنبال کرد، چون این سوال دوستمون خیلی سوال گنگ و خیلی کلی و کلانه، خیلی نمیشه تجویز مشخصی رو براش گفت. پس اگر فسخ شده، ضمانتنامه ضبط نشده، میتوان براشون دستور موقت رو دنبال کرد و فرایند رو فقط فراموش نکنید عزیزان، این یک کار ترکیبی حقوقی قراردادیه. یعنی اینجوری بهتون بگم، ابتدا به ساکن کارشناس قراردادی باید لایحه‌ای در این زمینه فراهم بکنه که استدلال‌های مربوط به این موضوع رو بتونه ردخ و فتح بکنه و عنوان بکنه که این فسخ اشتباه بوده، غلط بوده و نباید این دلایل ملاک فسخ قرار می گرفته. علی ای حال از این دوستمون حالا انشالله که این توضیحات مختصر بنده بتونه کمک و راهکاری برای این دوستمون باشه، ولی برای ادامه روند قضاییش و یا پیگیری کردن موضوعات دیگه و مطالباتی که ایشون میتونه در این زمینه داشته باشه میتونیم یک کار حرفه‌ای رو با ایشون ما دنبال بکنیم.